سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ امیدوارم ویدیوی قبلی رو دیده باشید، استفاده کرده باشید. شروع حرکت شناسی رو در ویدیو قبلی گفتیم، تفاوت مسافت طی شده و جابجایی، تندی و سرعت. امروز میخوایم با ادامه اون در واقع ویدیو بریم یه دونه مثال خیلی مهم که کاربردهای متفاوتی داره و تو امتحانهای مختلف من دیدم ازش سوال اومده رو براتون یه توضیح مختصر بدیم و این مسئله رو خوب ایشالا درک کنین. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت میکنین بی نهایت سپاسگزارم. سوال چی میگه؟ میگه متحرکی از نقطه آ شروع به حرکت میکنه و میخوایم ببینیم که اگر به نقطه B, C و D برسه، در صورتی که شعاع دایره 2 سانتی متره، در هر حالت مسافت طی شده و جابجایی چقدره و برای هر کدوم حالا زمان میدیم و ببینیم فرق تندی و سرعت توی این لحظه ها چی میشه. ببینیم بچه ها، وقتی که متحرک ما از نقطه A تا نقطه B مسیر رو طی میکنه، شما یک کمان رو دارین طی میکنین، یعنی از محیط دایره کامل شما ربع دایره داره طی میشه. این کمان آبی به اندازه ربع دایره است. در واقع طول الی که طی شده، بگیم محیط دایره اگر هست قطر ضرب در عدد پی یعنی 2 PR تقسیم بر 4 که بشه میشه محیط ربع دایره. از اونجایی که به شما گفته فرض کنید شعاع 2 سانتی متره، من حالا مسافتم رو میام با پی که عدد 3 معمولا میگیریم و آری که 2 سانتی متره حلش میکنم. میگم اینجا مسافت طی شده من میشه 3 سانتی متر. حالا میتونه مثلا بگه در نقطه B مثلا زمان چقدر؟ فرض کنید که تو نقطه B زمان 2 ثانیه است، تو نقطه C مثلا زمان 4 ثانیه و تو نقطه D زمان 6، دوباره به نقطه A که برسه 8 ثانیه. حالا اگر بخوای تندیشو پیدا کنی باید 3 رو تقسیم کنی به 2، چون همیشه L تقسیم بود بر دلتای تی. هر وقت به شما راجع به زمان اولیه حرفی نزد، زمان اولیه رو 0 میگیرین، یعنی فرض میکنین نقطه شروع حرکت همون جاییه که کرونومتر رو میزنی و شروع مکان و زمان شما یکسان هست. این میشه برای وقتی که به نقطه B میرسه. این در واقع تندی و مسافت طی شده در نقطه بیه. حالا اگر من بخوام ببینم از آ تا بی چه مسافتی رو طی کرده، همونطور که دارید میبینید اینجا شما دوباره یه مثلث قائم الزاویه دارین که آبی وتر شماست. آبی این دفعه وتر یا یه پاره خطیه که از قضیه فیثاغورس میتونین اندازش رو پیدا کنین. از اونجایی که شعاع دایره ما 2 سانتی متره، 2 به توان 2 به علاوه 2 به توان 2، 4 به علاوه 4 8 میشه رادیکال 8 یا 2 رادیکال 2. پس اگر بخوام سرعت رو از آ تا بی پیدا کنم، باید 2 رادیکال 2 رو به 2 ثانیه تقسیم کنم، یعنی سرعت من میشه رادیکال 2 متر بر ثانیه. اینجا 1.5، اینجا تقریبا 1.4 میشه جوابمون. این برای مسیر از آ تا بی. حالا فرض کنی یه بارم مسیر آ تا سی رو متحرک طی میکنه. خب همونطور که دارید تو شکل به طور واضح میبینید کمان آسی نیم دایره است، یعنی من یه نیم دایره دارم که میشه محیط دایره منو تقسیم بر 2 کنم پی ضرب در آر یا 3 ضرب در 2 که مساوی هستش با 6 سانتی متر. حالا البته اینا بچه ها همه سانتی متر واحدامون، تبدیل به متر نکردیم. اگر من بخوام اینجا تندی رو پیدا کنم، باید 6 سانتی متر رو به زمان 4 ثانیه تقسیم کنم که میشه 3/2 یا همون 1.5 متر بر سانتی متر بر ثانیه درستش. اگر شما اینجا بخواید جابجایی رو پیدا کنید، جابجایی شما با مسافت طی شده‌تون یکی نیست، چون جابجایی شما دقیقاً قطر دایره است. میگفتیم نقطه شروع رو باید به نقطه پایان وصل کنیم برای جابجایی از آ تا سی.
پس توی آ تا سی دلتا ایکس من برابر میشه با قطر دایره، یعنی 2 برابر شعاع، 2 ضرب در 2 مساوی هستش با 4. پس سرعت من توی این مسیر مساوی میشه با دلتا ایکس به روی دلتا تی، یعنی همون 4 به روی 4 که مساوی میشه با 1. ببینید دیگه سرعت من با تندی من برابر نیست. برای نقطه دی حالا مسیر شما 3/4 محیط دایره طی شده، یعنی شما مسیر زیادی رو طی کردین، از نقطه آ رسیدید به نقطه دی. مسافت طی شده دقیقاً محیط دایره است که 3/4 تا نقطه دی طی میشه. پس میگم کمان آدی برابر هستش با 3/4 محیط دایره. محیط دایره 2 پی آره. پس میذارم 3/4 ضرب در 2 ضرب در 3. شعاع دایره منم 2 سانتی متر بود. حالا 4 رو با اینا ساده که بکنم، مسافت طی شده از آ تا دی میشه 9 سانتی متر. پس تندی حرکت من میشه 9 و تا نقطه دی 6 ثانیه طول کشیده. میتونید به 3 سادش کنید، میشه 3/2. نکته جالب اینه که برای مسیر عادی، چون شروع و پایان حرکت من نقطه آ و دیه، وتر من دوباره عین سوال اول که نقطه آ تا بی بود میشه یه مثلث قائم الزاویه که وترش دوباره حتما اگر پیدا کنین اندازه آبی و عادی یکسانه. شعاعهای شما در هر دوه. اگر دوباره بنویسید مقدار آبی با مقدار عادی مساویه، اونم مساوی میشه با 2 رادیکال 2. چیزی که تفاوت میکنه زمان ماست. از آ تا دی زمان 6 ثانیه طول کشیده. پس در نتیجه سرعت از آ تا دی میشه 2 رادیکال 2 به روی 6 یا رادیکال 2 سوم. حالا این سوال نخواسته ولی من برای شما بیشتر توضیح بدم. اگر متحرک کل دایره رو طی کنه، مسافت طی شده شما میشه 2 پی آر، یعنی 2 ضرب در 3 ضرب در شعاعش که 2 و میتونید اینو حالا به کل 8 ثانیه که طول کشیده تا این مسیر طی بشه تقسیم کنید، تندی رو به دست بیارید. اما جالب اینه که یه مسیر به این زیادی طی میشه، اما چون نقطه شروع و پایان در یک دایره کامل یکسانه، در نتیجه جابجایی در این حالت صفره و سرعت میشه 0. پس وقتی شما یک مسیر کامل رو طی میکنین، جابجایی شما 0 چون نقطه شروع و پایان یکسانه و در نتیجه سرعت توی این نقطه حتما میشه 0. اما تندیش نه، تندیش 0 نیست. تندیش میشه 2 ضرب در 3 ضرب در 2 که اینو باید به زمان 8 چیکار کنین؟ تقسیم کنین. این مسئله یه مقدار نیاز به تحلیل داره که این شکل رو دقیق بررسی کنین، نقاط مختلفش رو هر بار شکل بکشید، برای هر کدوم بگین حالا چه مسافتی و چه جابجایی طی شده. سوال بسیار مهمه. معمولا به این کاملی نمیگن، حالا یه تیکش رو تو سوال امتحان میدن، ولی وقتی شما کامل بلد باشین هر مدل سوالی بهتون بدن حتما میتونین حل کنین. ممنون که تا پایان ویدیو همراه من بودین. امیدوارم مسائل شما حل شده باشه در این زمینه و اگر هنوز سوالی اشکالی هست میتونین برای من کامنت کنین. ممنون از همراهیتون. خدا نگهدار.